سلام، من دکتر سپیده محمدی ام. اما اینجا چیزای علمی قرار نیست خیلی بگم. بیشتر میخوام توی این کانالی که فعلا هم چیزای جذاب و راههای کاربردی بهتون بگم. من کار زیبایی انجام میدم، فارغ التحصیل دانشگاه بهشتی ام و خوش اومدین به کانال من. توی ابتدا چیزی که موضوعی که خیلی نظر منو جلب کرد و دوست دارم راجبش حرف بزنم، یه آقایه به اسم برایان جانسون. این آقا چیکار کرد؟ توی سن 43 سالگی اومد یه پروژه ای رو راه انداخت برای جوانسازی و به عبارتی برای نامیرا شدن، نمردن. داره یه کارایی رو میکنه که بتونه به وسیله اون جوان بشه، نمیره، ببینه که چطوری میشه این کار رو پیش برد. و به نظر من خیلی چیز فوق‌العاده‌ایه این که شما بتونی اصلا تلاش بکنید در این زمینه و یه سری چیزایی رو کشف کنی که حداقل مرگ رو به تأخیر بندازه. این آقای برایان جانسون یک مولتی میلیاردره. اسم پروژهش چیه؟ بلوپرینت. نمیدونم به فارسی چی میشه، خیلی هم به نظرم مهم نیستش. پرینت آبی مثلا مهم نیست. این بلوپرینت چیکار میکنه؟ این آقای برایان جانسون اومده از کل دنیا یه سری متخصص جمع کرده، پول به شدت خوبی داده و یک سری دستگاه‌های بروز دنیا، یعنی دستگاه‌هایی که شما شاید مثالش رو تو کمتر بیمارستانی توی کل دنیا پیدا کنین، اینا رو همه رو جمع کرده و یک سری روتین داره، یک سری تست داره انجام میده و اینا رو اندازه گیری میکنه و همه رو هم به صورت عمومی منتشر میکنه که همه میتونن ببینن و داره کار میکنه ببینه که چطوری میتونه جوون بشه. یه سری روتینای روزانه داره، یه سری هفتگی داره، یه سری ماهانه داره. هر کدوم اینا رو توی بخشای جدا جدایی براتون میگم، اونایی که البته جذاب باشه. یه سریاش واقعا جذاب نیست، به زیادی علمیه، حتی واسه منم خسته کننده است. ولی اون چیزایی که برای من جذاب بوده و مطمئنم که برای شما هم جذابه، اونا رو بهتون به یک زبانی که خیلی ملموس باشه بهتون میگم. یه چیز کلی که بخوام راجع به این پروژه بگم که فقط بدونید، یه دیدی داشته باشید، اینه که این آقا یه روزش رو به صورت خلاصه که بهتون بگم، از صبح که بلند میشه دقیقاً از نوک موهاش تا نوک پاش رو تست انجام میده. یعنی از شمارش تعداد مو شما بگیرین، سلامت موهاش، کف سرش، پوستش، چشما، گوشا، دهن، دندون، بعد سونوگرافی تمام بدن، تمام تاندونا، تمام رگایی که میشه، تمام این کارا، ام‌آرآی از کل بدن. و این آقا عکس برداری و سی تی اسکن انجام نمیده به خاطر اینکه اشعه بهش وارد میشه. همه کارایی که سالم باید باشه و اندازه‌گیری های مدام از بدن، خونگیری های مدام که تستایی انجام میدن که ببینن توی بدن چه خبره. و در این حد بگم این آقا هر بار تست خونی ازش میگیرن، روی جای اون تستو یک عسل مخصوصی از موناکو براشون آوردن و اونو میزنن که جای اون سوزنه یه وقت مشکل ساز نشه براش. در این حد داره به سلامتیش اهمیت میده. حالا این آقای برایان جانسون توی این اپیزود میخوام راجع به چی صحبت کنم. این آقای برایان جانسون یه رژیم خیلی خاصی هم داره و به خاطر اون رژیمی که میگیره و اون ورزشایی که انجام میده، بدنش چربی تقریبا نداره، یه درصد خیلی خیلی پایینی چربی داره و به خاطر همین وقتی چربی بدن آب شده، چربی صورت هم به تبع آب شده دیگه. بعد خودش میگفتش که درسته که بیومارکرهای بدنم، اون چیزایی که دارم تستش میکنم، داره جوانتر میشه. یعنی الان خیلی از فاکتورهای بدن این آدم به یک آدم 40 و چند ساله نمیخوره، شاید در حد یک آدم 18 ساله باشه. ولی میگفت با این که داره این چیزا پیشرفت میکنه تو وجودم، اما صورت انگار داشت پیرتر میشد به خاطر اینکه چربیشو داشت از دست میداد. میگفت همه بهم میگفتن تو چجوریه که داری جوون میشی ولی صورتت داره پیر میشه. میگفت این خیلی تو روحیه‌ام تاثیر گذاشت و تصمیم گرفتم که یه پروژه‌ای راه بندازم به نام بیبی فیس و صورتش رو سعی کنه جوون کنه. یه کاری که این آقا میکنه، یه پسر 17 ساله الان داره، تمام این مارکرها رو با پسرش مقایسه میکنه. یعنی این مارکرها رو از پسرش میگیرن، از خودش هم میگیرن، میبینن حالا چیکار میتونن بکنن که برسوننش به پسرش، چون از لحاظ بیولوژیک هم به هم دیگه شبیه ترن، خیلی جذاب‌تر. و پسرش هم داره این
پروژه رو طی میکنه، یعنی پسرش هم این سبک زندگی رو داره دنبال میکنه. خاطر همین پسرش هم یه آدمی نیستش که بگم یه 18 ساله مریض مثلا چیزیه، مثل نوجوانایی که الان میبینیم انقدر شاید سبک زندگی خوبی نداشته باشن، توپلی و پشت میزی و بدون تحرک و این حرفا، ولی چیزای دیگه است. خب برای این جوانسازی صورت اومد چیکار کرد؟ یه سری کارا کرد که اومده اینا رو همه رو بررسی میکنه و ما میگه که مثلا این کارا رو کردم جواب داد، یه سری کارا هم کردم که خب جواب نداد. یه اولین کاری که کرد این آقا اومد، ما یه اصطلاحی داریم به نام بایو استیمولیتور. اینا چیه؟ یعنی تحریک کننده طبیعی. این بایو استیمولیتورها که الان توی ایران خیلی داره دیده میشه و خیلی مورد توجه داره قرار میگیره، خیلی هم چیز جذابیه. چیه؟ اینا تزریق میشن، کلاژنی که پوست ما از دست داده رو میاد دوباره بازسازیش میکنه، یعنی خود بدن رو وادار میکنه که کلاژن بسازه. چرا کلاژن مهمه؟ بخاطر اینکه ما تقریبا از دهه 20 به اونور سالی 1% کلاژن از دست میدیم. یعنی ما تقریبا توی 80 سالگی یه سیولوژ 75% از کلاژن پوستمون رو از دست دادیم و همینه که پوست ما میریزه و خاصیت کشسانی و خاصیت اون سفت بودن و اینا رو از دست میده. حالا این بایو استیمولیتورها میان چیکار میکنن؟ این کلاژن رو سعی میکنن حفظ کنن برای ما. خب یه چیزی که خیلی جذابه، یه برندی که خیلی جذابه تو دنیا الان در مورد توجه قرار میگیره، اسکالپترا. اسکالپترا خود شرکت میگه شما سال یک بار اینو تزریقش کنین برای شما کفایت میکنه. به گفته خودش میگه که به خاطر اینکه شرکت میگه اینو بعد از 28 سال به اونور شروع کنید تزریقشو، من تازه توی سن 43 سالگی شروع کردم تزریقشو، به خاطر همین باید یه سر جلو بیفتم. به خاطر همین سال 3 بار اون رو داره تزریق میکنه و خب یک نتیجه بی‌نظیری داره. یه کار دیگه ای که کرد تزریق چربی به صورت بود، اما ماجرا اینه که این آدم خب چربی نداره که بخواد تزریق به صورتش بکنه، یعنی حتی بدن این آدم هم چربی نداره که بخواد تزریق کنه. انقدر چربیش اندکه که اونو نمیشه بگیریم و حتی اگر اون اندک چربی رو میخواستن بگیرن، دکتراش نگران بودن که با اون قضیه براش مشکل جدی پیش بیاد، سوخت و ساز بدنش دیگه به مشکل بخوره، چون میدونیم ما سوخت و ساز بدنمون از چربی اول و بعد از اون اگر دیگه چربی نداشته باشیم بدن شروع میکنه به عضله سوزی. به خاطر همین اون یک اندک چربیش رو نتونستن بگیرن. اومدن چیکار کردن؟ از پسرش چربی گرفتن و حقیقتا نمیدونم چرا همچین حماقتی کردن. البته که خب پزشکایی که اونجا بودن قطعا یه کارایی کردن که یعنی پروتئینای سطحی چربی و اینا رو یکسان کردن و براش تزریق کردن، ولی با این حال طبق چیزی که قابل پیش بینیه بدنش به این چربی حساسیت شدید نشون داد، یک واکنش آلرژی وحشتناک نشون داد و به طوری که مثلا میگه فرداش عکساشو گذاشته، فرداش میگه من چشمام دیگه باز نمیشد، یک صورت ورم کرده شدید که یه واکنش آلرژیک وحشتناک. به مرور این واکنشه حالا دیگه با داروهایی که دادن، درمانایی که انجام دادن، این واکنشه برطرف شد و خب دیگه باعث شد که این قضیه بره کنار، این تزریق چربی از کس دیگه‌ای بره کنار. این سوالیه که تو مطب هم خیلی هم پرسن، مثلا میگن که نمیشه چربی یکی دیگر رو به ما بزنین، چربی مثلا بچه‌مو به من بزنین، چربی خواهرمو به من بزنین، یا مثلا برای PRP که میان نمیشه از خونه مثلا فلانی 2 تا بیشتر بگیری به منم بزنی، نمیشه. اینا برای هر بدن یه سری پروتئینای سطحی داره که اگر به بدن کسی دیگه وارد بشه واکنش آلرژیکش در حدی که میتونه شما رو بکشه، پس نمیشه. چون PRP گفتیم، مورد سومم بگم که این آقای برایان جانسون برای زیر چشمش، برای جوانسازی زیر چشمش از PRF استفاده کرده. PRF هم یه محصول دیگه از خون خودتونه. خون رو میشه بگیریم ازش PRP، PRF و همچین محصولاتی رو جدا کنیم که از پلاکت خون و از پلاسمای خون در میاد. این PRF رو گرفتن و به زیر چشمش تزریق کردن و خب اینم یه چیز خیلی خفنی بود. یه کار دیگه ای که کردن این بودش که این آقا توی رژیمش یه محصولی به اسم لوتئین داره. لوتئین بیشتر برای سلامت پوست و چشم استفاده میشه.
یکی از مواد عالیه که از بتا کاروتین در میاد. این برای چیه؟ چیزی که توی هویج مثلا ما میبینیم یا رنگ زرد هویج به خاطر اینه، بتا کاروتینیه که توی هویج وجود داره. اومد مصرف اینو کم کرد. به صورت معمول مصرف بتا کاروتین توی روز میگن که 3 تا 6 میلی گرمش کافیه. این آقا روزی 20 میلی گرم از اینو مصرف میکرد و قطعا همه اینا از رو حماقت نیست، چیزیه که پزشکا قطعا با توجه به چیزی که این آدم از جوانسازی میخواد اینا رو بهش تجویز کردن، ولی همش نوپاه، یعنی چیزایی که تازه دارن اینا انجامش میدن، همش تسته. به خاطر همین ممکنه که این آدم یه کارایی بکنه که خب غلط باشه و یه کارایی هم خب خیلی درست در میاد ازش، ولی به خاطر اینکه نمیشه اینا رو بهشون خورده گرفت. بهترین پزشکای جهان دارن برای این آدم کار میکنن و بهترین متخصصای فیزیولوژی دارن براش کار میکنن. از 20 میلی گرم آورد 15 میلی گرم و این باعث چی شد؟ با 20 میلی گرم که تو روز میخورد صورتش همش زرد بود. میگم رنگ زرد هویج به خاطر اینه. وقتی که شما اینو زیاد مصرف میکنین رنگتون زرد میشه. وقتی که اینو مقدارش رو کم کرد زردی پوستش هم کم شد. تمام. چیزی که به خاطرش خیلیا می اومدن گفتن که آقای برایان جانسون شبیه ومپایرها شده، ببینید چقدر پوستش زرده، ببینید چقدر نمیدونم چیه، ولی همش به خاطر بتا کاروتینه بود، واقعا به خاطر اون لوتئینی بودش که توی طول روز مصرف میکرد. ولی شما نیاز نیست روزی 15 میلی گرم واقعا مصرف کنید، همون روزی 3 میلی گرم هم مصرف کنید کفایت میکنه. یه کار دیگه اولش هم گفتم، یه رژیم سفت و سخت این آقای برایان جانسون داشت. رژیمش به چه صورته؟ به طور مثال هر بدنی با توجه حالا به چیزی که داره یه مقداری کالری باید در روز دریافت کنه. این آقای برایان جانسون در طول روز یک سیولوش 2500 کالری باید مصرف میکرده، ولی به خاطر سلامتی چیزی که براش تعیین کرده بودن روزی 1950 کالری بود و این ماجرا یعنی که خیلی خیلی سفت و سخت روی رژیمش مونده بود و این رو یه مقدار افزایشش دادن، کردنش تا 2250 کالری و دیدن که اتفاقی نیفتاد. یعنی بیومارکرها همچنان ثابت مونده بودن، خیلی خوب داشت پیش میرفت بدنش و این میزان کالری که میگرفت خیلی یه ذره حالش رو بهتر کرد. خودش داشت میگفتش که با اون 1950 من همیشه احساس ضعف و گشنگی شدید داشتم و حالم خوب نبود، ولی خیلی جالبه که با همچین شرایطی این آدم پای این قضیه مونده. یعنی چند ساله که داره این کارو میکنه و با تمام سختی که این راه داره، چون واقعا سخته، ولی پای این قضیه مونده. ولی الان یه مقدار کالری که زیاد کرد خودش میگفت خیلی حالم بهتره، بیومارکر خوبه و صورتش یه مقدار چربی می‌خورده. در نهایت با این 4-5 تا کاری که کرده بود خیلی اوضاع بهتر شد. پس چه چیزایی براش بیشتر جواب داد؟ شما اگه چربی بدن دارین میتونین چربی استفاده کنین، چربی به صورتتون تزریق کنین. بایو استیمولیتورها بی‌نظیرن که الان دارن کار میکنن. توی ایران ما انواع برنداشو داریم که برندهای اروپایی و آمریکایی هستن که دارن وارد میشن. PRF برای زیر چشم یا PRP برای زیر چشم دارن انجام میدن. کالری مصرفی رو من خیلی نمیتونم راجبش نظر بدم. یه چیزای مکمل مثل لوتئین هم شما قطعا مشکلی براش پیدا نمی‌کنین، به خاطر اینکه شما اندازه اون آقا لوتئین مصرف نمی‌کنید که بخواد صورتتون زرد بشه. ولی این 4-5 تا چیزی بودش که از نظر آقای برایان جانسون برای جوانسازی پوست خیلی چیز جذابی بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. توی این کانال با من همراه باشین، سابسکرایب کنین، لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین.